تفلک خاله آقا رو یه هفته زودتر فرستاده تهران که اینجا درس بخونه. خیر سر من مثلا از تجربیات ما استفاده کنه. کار آقا شده فقط خوردن و کپیدن و چریدن و خریدن و خوابیدن و شرط می‌بندم ببرمت آزمایشگاه دانشکده یه آزمایش خون بگیرم ازت، حداقل تو همین یه هفته 30 واحد چربی خون اضافه کردی. بچه‌ها ببینن. اه 2 ساعت دیگه امتحان داره، حنا این خرس گرفته خوابیده. چه دیگه؟ اه میگم ما شب امتحان استرس خوابمون نمیبرد، آقا لنگ زور همه داره خیلی پف میکنه. پاشو برای نمیشه نه؟ همینه دیگه، نصف شب میگیری سفت کاسه هاش رشته دمره میکنه تو خلقومت، همین اتفاق میفته. برای نمیشه نه؟ چهار تا دو دیگه بایی سهرم خالی میکنم. سه دفعه بهت گفتم خوشم نمیر کسی آب بپاشه روم. من گربه ای بدت میاد. به خودم میدونم که بلنشم. ایوان امتحان فوق لیسانس خونه بغلی که نمیخوای بری امتحان بدی، باید سر وقت برسی. اینجا ببینه میخوای تا تو پایین داری مفصل صبحونتو میخوری من رخت خواب جمع کنم؟ باش فقط زود بیام. باشه اینجا ببینه خدا بیا رخت جمع کن ببینه. ها؟ میگم خدا بس بچه هدم رخت خواب جمع کن. بگی بگی اتیا اتیا جین باز دوباره صبح اول صبح چه شده داره هر میکشه؟ چه میدونم مادر، منم مثل تو خانم از در اومده تو همینطور یه ریز داره هوا رو میکشه. من شوهر دارم، یه خواهرم ندارم که دلم خوش باشه. اگه یه دونه خواهرم داشتم الان به دردم. اینم از مادرم که همش طرف دامادش. آره من عتی جون یه 30 ثانیه به این حنجره استراحت بده. اینم از برادرم، اینم از غمخوارم. خاک بر سر. ای بابا خیلی خب بگو چه مرگت، ما بفهمیم چه گلی باید به سرمون بگیریم. هیچی، من از دست این قاتل نجات بدیم. قاتل دیگه نمیتونم تحملش کنم، منو نابود کرده. سلام مادر جون. شاکر تا شقیل. سلام جواد جان. خسته نباشی. رسیدم به خدا. خرج جان میکشی. یا ای بابا خسته. لهت کنم. آره چی کار داری میکنی تو؟ خیلی بی غیرتی. ببین به خواهرت چی کار کرده؟ اصلا به تو چه رفتی داره؟ تو سر پیازی، ته پیازی، اصلا به این جریان چیه؟ دختر خاله جریان چیه؟ الان میپرسی؟ بالاخره باید بدونم جریان چیه؟ ببین پسر خاله، ما 3 ساله که ازدواج کردیم. نه ماه عسلی، نه تعطیلاتی، نه جاده چالوسی، هیچ جا منو نبرده. بهش میگم یه مسافرت بریم. رفته بلیط اصفهان گرفته، اونم میشه با اتوبوس. به نظر تو حق من نیست که بعد از 3 سال کار و کلفتی تو خونه این آقا یه سفر اروپایی پاریسی جایی برم؟ آخه شما میگید با حقوق کارمندی چجوری میتونم با هواپیما برم مسافرت؟ فقط میتونم اون هشکت خارج محدوده. بله خب حالا مسخره ها جهت جمع کن. اه من برو تمر تو بیا. به جان خودم جواد خیلی مردمی کرد نزد جلو همه چک پرت بکنه. شاید به ظاهرش نید ولی دانده کشین کاراته است. چی؟ همین میگم ظاهرش شاید نشون نده ولی کاراته هست. مال این حرف هایی خیلی حالا این دفعه جلوشو نمیگیرم، بزن لیو لوردت بکنه جلو همه حساب کار بیاد دست. ماشین؟ ماشین نیست، یادگار پدر. چرا بایستدی من اینجوری بره به نگاه بکنی؟ برو زنگ بزن 110، برو این بحران مدیریت کن، برو من پوچم. حیات پشتی. چی؟ ماشین. ماشین همین میشه دیگه. مرد حسابی وقتی خودتو بکنی نخود هر آش قاطی میکنی خودتو تو منجره های خانوادگی، درگیری های خانوادگی، تشت به همینجا میرسه دیگه. منم تا یه جایی تحمل دارم، میریزم به هم قاطی میکنم. ماشین حیات پشتی. آره مرخی آب جمع کن خواهی تا بوش رو عوضی آشقا حال مالشو بگیرم آشقا. ابی کجایی؟ دیر میرسی یا؟ کارت آزمون تو برداشتی؟
منظم. چونه نمیزنم، فقط آره میگم آره بعدن دردسر نشه، بالاخره که باید بیاد دیگه. آقا باشه چشم. نه نه ما وظیفه مونه. چشم اصلا میپرسم قربان شما. خدافظ. رفتی وایسادی اونجا؟ بابا هر روز بریم اون پشت چی میبینی تا که ما نمیبینیم؟ خب اینجا در همسایه نداره. بس دیگه بیا با لباس تا عوض کن. آقا جون دکتر قبل از مرخصیت بعد معاینت کنه. آقا جون داره دیر میشه، بیا بریم دیگه. من عزیز من داره دیر میشه، بیا بریم. بچه فقط Ah, yeah, go ahead, go ahead, go ahead.
موزایی که پیامون خیلی تون خواب میره خوابی آخه قربونت برم باید برگردی بشارت کجا بشارت آواز که تویی چرا منو سر میدونی اگه منو ناامید کنی خدا ناامیدت میکنه عزیز من میگم دست من نیست ولم کن آقا میدونم وسیله ای اما اختیاراتی هم داری اختیاراتی ندارم چرا باورت نمیشه ول کن آقا از یاد به من نکن پای ای رو امضا کن من طاقت ندارم آخه کجا میخوای بری تو الان حالت خوب خوب نیست ضرر خودته من همه کارامو کردم فکر میکنم اون برو دیدم عالیه میخوام برم اون بر تازه اونی که تو دیدی ورودیشه برو تو ببین چه خبره قیامتیه بله عزیزم آقا من نباید به شما بگم ولی شما برگشتی هستی فرصتت هم خیلی کمه برو به احوالاتت برس برو عزیزم چیه؟ چه کار باید بکنم؟ آخه من که نباید همه چیزو به شما بگم آقا غیر از اینه بگو چیکار کنیم؟ ببخشید دیگه برو سراغ حاج عباس زاهدی حاج عباس زاهدی پارچه فروش؟ بله بله چه کار کرده بنده خدا؟ ای بابا تو چی کار به کار اون داری؟ به کار خودت برس یادت نیست رفتی رو منبر راجب کم فروشی حرف میزدی اون بنده خدا رو مثال زدی گفتی از سرتر پارچه‌اش میزنه یادت نیست بابا ختم پسر حاجی قربانی کشتیگیره چه پسرت هم بغل دستت نشسته بود همون روز کفشاشو دزدیدن یادت من؟ حاج عباس میدونی اون موقع توبه کرده بود؟ وای حاج عباس زاهدی غیبت کردم بله بله وای حاجی حاجی حالا بسه خاک بر سر خب زدی؟ فهمیدی مشکلت چیه؟ بفرما برو به مشکلت برس به زمان به کارمون برس برو عزیزم بفرما نمیدونم بندگان خدا ببخشید منو میبینی؟ من ابراهیمم یادتون نیست؟ توی اتاق من جلوی در خونه عقیل تصادف کردم هی اون حاج آقا که هم بود تو هم اضافه شدی؟ چیه؟ دست نزن چیکار میکنی؟ هیچی ابی؟ کجایی؟ چیکار میکنی تو؟ یه بریم نوبتته میگم بریم نوبتته خب یواش یواش داری از دست ما راحت میشی میتونی بری به کارات برسی ببخشید آقای دکتر جسارتا فقط این با این وضعیت مغزش به درسش که میتونه ادامه بده مشکلی نداره خانم نفر بعد دیدی گفتم دیدی گفتم درس میتونه ادامه بده یه خودی میخوای از زیرش در بری مامانت میاد ما رو چکی میکنه بفرمایید سلام آقای دکتر به به سایه خانم بفرمایید آقای دکتر این آزمایش هایی که شما خواسته بود زندگی ادامه داره دخترم اینو نگی چی بگی؟ متوجه نمیشم آقای دکتر یعنی من مشکلی ندارم آدم ببین مشکل مگه میشه ولی تو نگران نباش برو به زندگیت برس دارویی چیزی برام نمینویسی؟ دارو الان نه یه ما دیگه بیا یه آزمایش دیگه برات بنویسم اون وقت اگه لازم شد چشم
خیلی ممنون. با اجازه. به خدا سپردم. سایه خانم، آزمایش جا موند. این بدید من میبرم براش. خیز شدیم. یه بریم دیگه. سور ماشین از تو پارکینگ بیا من خودم دیم. عرض حسابی نه به اون موقع که ما یه اینقدر آب بهت میپاشتیم مثل گروه میپردی به آدم الان آیسته زیر آب. یه بریم. برم ماشینی میارم. برسده. خوب کاری کردی، تذکر دادی راجع به آقای زاهدی. الان حالم خوبه، خدا عمرت بده. چه زود رفتی برگشتی؟ تلفن زدم گفت همون دفعه اولی که سکته کردم حلالم کرده بود. خدا عوضش بده. خیلی خوب، حالا دیگه همه چی آماده است. بهانم نیار، بذار برم دیگه. خیلی خوب، من موقعش بشه خودم میام سراغت. خیالت راحت. بابا جون تو حال حالم خوبه، همین الان بذار یه دفعه یه وقت اومد تو حرف منو گوش بده، حالت از اینم که هست بهتر میشه. با اجازه. خب بگو شما چی کار کنم؟ همه چیزی که من نباید بگم آقا. خب بگو بابا جون. برو به برادرت یه سر بزن. برادرو من با اون کاری ندارم، پیشونم نمیرم. یعنی چی نمیرم؟ برادرت پس ارهام چی میشه؟ چون کروات میزنه مثل تو تیپش نیست، باید تردش کنی. دیگه چی کار کرد آخه؟ گناه داره. آخه میدونی چیه؟ آخه نداره عزیزم، انقدر لجبازی نکن. برادرت دوست داره ببینت. یه کاری میکنم پادون بر باز نشه. باشه من ببینمش. تمومه دیگه. بله تمومه. برم برادرمه ببینم، برگردم میفرسیم. آره کلافم کردی آجی. برو شر رو کم کن. یه بگه بچه 5 ساله گفته بودم تا حالا 10 بار فهمیده بود. آقا خواهشم این پروندهشو بدین دست یکی دیگه بچه‌ها. من دیگه خسته شدم. نه باشه. خودم حتما تا آخر. نه وظیفه‌م اینه. تو ای بجلو من ثبت چی؟ ببخشید. خب بیا بره از این ور دیگه. تو واقعا یه همچین ارتباطاتی داری؟ نه بابا اعصابم خورد کرده بود. نه ما هیچ کاری. یه برو رد شو دیگه. تو من هیچ نمیتونی از تو من رد چی؟ چرا؟ بیام رد شم؟ نه فقط یه سوال ازت داشتم. آی تو رو تو میخندن خودمونی میشینا. راجب خودم نیست. هر کی نمیشه. راجب اون دختره است. خب. که جواب آزمایشی شو برده بود. خب. اومده بود پیش دکتر. خب. بعد دکتر آزمایشش رو نگاه کرد، بهش گفت زندگی ادامه داره. خب. ولی تو داشتی پروندهش رو تکمیل میکردی. خب میشه بس میشه اینقدر نگی. خب. نه نمیشه. خب. اگه میخواستم راجبش بیشتر بدم. نمیشه، به تو ربطی نداره. میدونم، ولی میدونی راستش من قبل از اینکه تصادف بکنم این خانم اون فقط از یک کنجکاوی ساده همین. آقا سرتو بنداز. ببخش. ببین تو به پاداش و کیفر و مکافات عمل و این چیزا معتقدی که؟ خب ببین. تو هم که میگی خب. آه خیلی خب. بوغ چرا میزنه؟ بگو بیمارستان اینجا بوغ نزن. بیمارستان اینجا بوغ نزن. نزن پسر جان.
دستم خود بباقه اولا میرسه جا در بیمارستان بوق نزنم. خب حواس تو جمع کن دیگه. بیا دیگه. میشنوه چی میگی؟ نبا داره جواب تو رو میده. خب چی؟ آها خب من به تو ماشین داری دیگه. آره هم. مسیرت کجاست؟ خونمو. میشه منم همراهت بیام تا یه جایی؟ آره؟ بریم. من فقط جلو میشینم. بیا. بفهمید شما جلو بشین. دست درد نه. میگم ابین میخوای سر را با هم بریم؟ بریم. آقا بریم. تو چرا رفتی عقب نشستی؟ برای اینکه عقب راحت ترم. برو دیگه. خب چی میخواستی بگی؟ چی میخواستم بگم؟ هر چی میخواستم بگم گفتم. با تو نبودم. آها با منی؟ راجب دختره میگم چی میخواستی بگی؟ آها راجب دختره سایه؟ با یه نگاه یه دل نصده برای کلا افتر. راست میگه عاشق شدی؟ نه بابا فقط یه کنجکاویه میخوام بدونم چشه. خب بریم. سرطان دارم. بابا؟ سرطان؟ آره اگه دارم آزمایش شدیدم. این چیه؟ این چیز داره آزمایشگاهیه؟ قراره بشه. چی قراره بشه؟ بابا شده بنده خدا رفتنیه. چقدر وقت زنده میمونه؟ خب بستگی داره. معلوم نمیکنه. آره دیگه. به بدن رفت داره. یه بدنای جواب میده ممکنه 3 تا 4 ماه دوام بیاره. بهش بگو تو از کجا آخه میدونی بشر؟ تو از کجا میدونی بشر؟ چی؟ یا آخه تو از میگم کجا؟ میگم از کجا میدونی؟ از کجا میدونی بشر؟ کجا داری میدونی بشر؟ میگم دریا از منش خودم خوندم. آها اینو گفته درست است. حواسم از خوش به حال سایه خانم رفتنیه. چرا خوش به حال سایه؟ آره دیگه راست میگه. تو از کجا میدونی کجا میخواد بره؟ از کجا میدونی بره همون جایی که تو دیدی؟ چرا؟ چرا چی؟ ای آقا اینی که تو قاطی کردی؟ اینی که دری بری میگی؟ چرت و پرت میگی؟ من با حرف بزنم چرا بیرون رو نگاه میکنی؟ به من نگاه کن. با تو هم میگم چرا؟ چرا اونجا که من رفتم نمیره؟ من چه میدونم چرا گیر شدی؟ به من جواب میده. تو آرام تر دیگه ساکن از زمانه. چی میگی تو؟ بس کن. ببین عزیز من والا های بابا پسر جان دارم صحبت میکنم یه دقیقه ساکن. آقا این اخلاقش خوب نیست، احوالش ایراد داره، کرد و کارش خرابه. چرا ایراد داره؟ من نمیدونم چه ایرادی داره. بابا بهش بگو من هر کی تو دیوونه شدی میخوای منم دیوونه کنی؟ بابا کجا داری میری؟ من چه برم یه دو تا بستنی بگیرم بردارم بیاریم بخوریم بزنیم اصلا آروم شه. بستنی خب بگو بر من 3 تا. آقا ببین سه تا بسته. خیلی خوب میوهی اصلا نمیگیرم. شنید من چی گفتم؟ نه این الان عصبی داره جواب من میده. آراستی داشتی دفته اون دختره میگفتی؟ آره همون دیگه. هیچی دیگه، اون کرد و کارش خرابه، باید توبه کنه. از چی توبه کنه؟ دیگه همه چیزا که نمیشه گفت دیگه، نمیذارم. نه میخوام فقط بخوام بدونم. دست برات مهمه. آره تو الان حالت خیلی خوبه. میخوای بفرستم ادون بر؟ یه تلفن هم میخوای؟ یعنی من هیچ کاری نمیتونم بکنم؟ چرا؟ اون بالا که بهش فرصت میدم، تو هم اگه بخوای میتونی یه مقدار هولش بدی. هولش بدم؟ چجوری؟ اینجوری هولش بدی، کمکش کنی منظورم، فهمیدی؟ آره؟ من فهمیدم. تو میرداماد رو میشنسی؟ آره دیگه، این یکی رو میشنسم. خب خدا رو شاید چیز بود سهروردی تو زمان من منظورم خودش نیست که، خیابونش رو میگم. میشناسی؟ آره. ببین ماشین این دیوونه رو میگیری فردا شب میای میرداماد، اونجا دخترم هست، باش حرف بزن. چی بهش بگم؟ به چی بگی؟ وای بابا چی میخوای بگی تو؟ آره این اومد. کی اومد؟ من که بودم. چی میگی تو؟ بابا با تو نیستم آخه من. پس با کی به غیر از من تو که اینجا کسی نیست؟ بستنیش هم نخورد. گیر کردن که یا تو ترافیک یا پشت چراغ قرمز گیر کردن. بس دیگه، شما مردم خوب بهونه واسه دیر کردن گیر آوردن. ما اصولا همش بهونه رو همیشه میگیریم بزرگوار. اینقدر دور نزن دختر.
باشه. اومدم. شما الهی من قربونت برم. خدا رو شکر. سلام. سلام. دایتر دامان. خواهی ماشالله. قد و بالا تو بنازم. آخ قد و بالای تو رعنا رو بنازم. تو که باعش بگنی؟ از همه. بسته پسر. جلی در همسایه ها آبرو داری. من عقب باش باز. باش. ببخشید خاله تو این چند وقت خیلی بهتون زحمت دادم. این حرفا چیه خاله؟ تا باش از این زحمت ها. بله انشالله هر روزه یه اتوبوس مینی بوسی وانه توی زن زور لنگاش با کار در جاش. بزن آقا جان. بله؟ بزن تو صورت. چی رو بزنم؟ جون هر که دوست داری بزن. نه فرمید آقا ابراهیم. جون دختر خاله بزن. نه بابا جان. آقا ابراهیم چی کار داری میکنی خاله؟ عقی؟ بله. مثل اینکه حالش خوب نیست. مادر من خب چه توقعی داری؟ اتوبوس آکار دیوینی بیشتده. با رکس که نخورده زمین. اتفاقا الان حالم خوب شده خاله. آقا جواد باید حلالم کنی. حلالت میکنم. نفرمایی. ببخش من. من نوکر قربونه کوچیکتم بابا. خب اینم که الحمدلله به سلامتی به خیر خوشی تمام شد. بفرمایید داخل. بفرم. بفرم. خیلی نمچه بود چطوری آبجوش روی گردنش برمیگرد و بد جنون بوده از تهدشگاه دیگه قدومی دو کنه از دهیت همیگه چند ساعت بیشتر زنده نمونه امیده به زنده موندنش نداشتن اما حالا میبینیم که زنده مونده ستاره درخشان رو فوتبال دکتر ها اشتباه یارو قرار بوده چند وقتش بمیره هنوز که هنوزی داره بازی میکنه لا تو هم بابا نه خوبی این قضیهش فهم دیگه الان داره بازی میکنه دیگه این ماجراش خیلی فرق میکنه بعدم تو منو با فردوسی پور یکی میکنی تو رو با اون یکی نمی کنم دارم بهت میگم که اینا دکتر رو گفتن اونم دکتر رو گفتن میتونه هنوز که هنوزه زنده باشه بسم الله الرحمن الرحیم فلا و خیر را حافظم و رحم را ترسیده؟ ببین الان وقتش ماشینه رو ازش بگیری ها پسر خاله عقی هلی نه سوی چه ماشین تو فردا شب میخوام باشه بلکن بلکن دست رو بلکن تو تازه از بیمارستان مرخص شدی شب تنها من تنها میترسم دست باشه کسی ترسید رفت گیلید چی؟ میگم ترسید رفت کلید رو بیاره آره سلام خانم من ابراهیم هستم منو به جا میاری؟ ما قبلا همدیگر رو توی بیمارستان دیدیم خب میخواستم اگر که ممکنه راجع به یه موضوعی با هم صحبت بکنیم اگه ممکنه یه چند دقیقه وقت اسمو من بدیم ماشینت همینه؟ ماشینم؟ نه این ماشین من نیست ماشین پسر خالمه عقیل ازش امانت گرفتم یا دیگه ده بفرمایید اوه عجب هوایی شده بله چطوری؟ قربان شما خیلی ممنون شما خوبی الحمدلله؟ خوبم گفتی وسیله مال خودت نیست نه؟ نه خونتون کجاست نزدیکه؟ نه خونم که اون پایین هاست پس این طرف ها چی کار میکنی؟ راستش یه کار کوچیکی داشتم بعد اومدم انجام بدم که یه دفعه اتفاقی شما رو دیدم شما بهتری الحمدلله؟ آره خوبم یکم نگران بودم که دکتر خیالم رو راحت کرد خب خدا رو شد راستی بیمارتون چی بود؟ من بیماری خاصی ندارم
یکم سردرد و حالت تهوع داشتم که اونم ربطی به کارم نداره. الانم خوبه خوبم. حالا تو نگران سلامتیت هستی؟ سلامتی؟ نه سلامتی من که ربطی به بیماری شما نداره. البته راستش رو بخوام می‌خواستم راجع به بیماریتون باهاتون یه صحبت کوچیکی بکنم. البته فقط در حد یه کنجکاوی ساده. می‌دونید دکترای جدید با دکترای قدیم با هم دیگه فرق می‌کنن دیگه. دکترای قدیم هم حال آدمو خوب می‌کردن، هم احوال آدمو خوب می‌کردن. اصلاً یه جورایی اخلاق آدمو. ببین من کار دارم. جیبت پره یا سر کاری؟ من اصلاً منظورم این چیزا نبود خانم. یعنی در واقع می‌خواستم بهتون توفه این زندگی نگه تا پیاده میشم. میگم نگه دار. ببینی خانم من می‌خواستم راجع به یه مسئله‌ای باهاتون صحبت بکنم. اونم اینه نمیخواد. میگم بزن کنار. خواهش می‌کنم یه لحظه اجازه بدید من حرفمو بزنم. برو بابا خود روزی تو جایی دیگه حواله کنه. ماهی که داری حیف نیست سوار اون اتول قرازه بشی؟ آره تفلک این کاره نبود. چتر قشنگی داری. شما هم ماشین قشنگی داری. ببینم شما که اهل چونه نیستی. اگه چونه نزنم که گوشمو میبری. من که چاقو ندارم بخوام گوشتونو ببرم. فهمیدی چی میگم؟ لطو پارت کرده الان بفرست برم. الان نمیشه. اگه خودت تو نبودی که دیروز با من گفتی حالت خوبه میتونم بفرستم. الان میخوام برم. اون دیروز بود آدمی زاد حالت حال بود واسه خاطر دختره نمیخواستی بفرستمت. عاشق بودی. عاشق من فقط ازش خوشم اومده بود که دیگه نمیاد. درسته اون حالش خرابه ولی حتما تو زندگی یه کارای کرده که امید به بخشیدنش هست. و تو ندید چیه؟ میخوای ببینی؟ چه جوری؟ اینم جستجو. سایه هم اسم قشنگیه نه؟ من مجده هم دوست دارم. مجده هم اسم خوبیه. خب اینم از این. بیا حالا کدوم رو ببینیم. این نگاه اینجا رو ببینیم از این لمسی هست.
آه این خوب. بیا بیا فیلم سایه است ببین. نه که فکر کنی خودم گرفتم و برام فرستادم. ببین من تا حالا از این کارو نکردم، از این به بعدش هم نمی کنم. مگه کار زشتیه؟ ما که مثل شما آدم ها نیستیم. ما هر بشری هر جای دنیا یه کار خوب بکنه فیلمشو میگیریم برای هم دیگه بلوتوس میکنیم. بگی ببین نرکس ما آدم ها. بله شما خیلی کار زشتی میکنیم و همه نه. حالا اینو ببین. خب شاید راضی نباشی خب من ببینم دیگه. اینو مجوزشو گرفتیم آقا. بگیر ببین نصفش هم رفت بزنم از نه نه نمیخوا بده اصلا. از اولش باید ببینیم. بشه تصویر ماته اینجا. ببینم کسیفه تصویر آینه است. بده بزنم از اول. آقا دارم میبینم دیگه. قربونت برم من. پول من که به درد تو نمیخوره. اگه کم آوردی بگو دفترچه پس اندازم و بهت بدم با درچه. چشم. پول تموم شد. میرم بانک از حسابت برم. یادش بندازم باید زود برگرد. ببین این سایه خانم در واقع مریضیش هم یه تلنگر بوده براش، برای اینکه بدون فرصتش کمه. حیفه نمیخوان همینجوری بره اون با. حالا من چی کار میتونم بکنم واسش؟ اونو دیگه من نمیدونم. شما آدم ها عقل داریم، ما کلن تعطیلیم. نمیدونم حتما یه فکری براش میکنین دیگه. ببین من اون سری هم بهت گفتم گوش کن دارم با کلاس گوش کن ببین چی دارم میگم. با... چی؟ ببین این شماره منه، کارم داشتی از دکه با هم تماس بگیر. چرا این شماره اینجوریه؟ گوش کن. آقا جان من نمیتونم، من در توانم تو راجع من چی فکر کردی؟ چی فکر کردم؟ اگه بابا یه کار ازت خواستم میگم شماره تلفن این دختره رو واسه من پیدا کن. آقا جان من تا ندونم تو با دختر مردم چی کار داری هیچ اقدامی نمیکنم. چی کار دارم میگم؟ یه مسئله شخصیه. مسئله شخصیه. بله. آقا جان شخصا اقدام کن شماره شو پیدا کن. شخصا چی؟ خب اگه میتونستم که میکردم دیگه. برو زنگ بزن 118. من چه میدونم؟ زنگ بزن 118 چی بگم؟ میگم شماره شو نمیده 118. چرا اذیتم میکنی آخی؟ برو زنگ بزن 110. من نمیدونم. 110 برای چی شو داری اذیتم میکنی؟ برای اینکه بیان بازداشتت کنن. بگو آقا من هیچی ندارم، من بی کس و کارم، من با یه نگاه عاشق میشم، من بلند میشم جا میدم. چه کدوم اخی چرا داری واسه خودت میبری میدوزی؟ بابا دارم میگم دخترم من دیگه کار دارم. کار داری؟ آره. آقا چون من تا ندارم چه کار داری هیچ کار نمیکنم. آقا تو شمارهشو پیدا بکن من بعد بهت میگم چه کار دارم. نه هیچ کاری میگم بهت میگم چه کار داری. اصلا باشه با تلفن من چی بهش میگم؟ باشه دیگه. شماره مطب دکتر چند؟ نمیدونم تو پرونده است. بدارم بیارم. نمیخواد من خودم همش.
بله. الو سلام عرض کردم. سلام. ببخشید مزاحمتون شدم. بنده همون بیمارتون هستم که چند روز پیش مرخص شدم. ابراهیم رضایی هستم. شیر منو میشناسه. عرض میکنم خدمتتون. من این شماره خانم منبتی سایه منبتی رو به بنده محبت کنیم. ولی من نمیتونم بدون اجازه ایشون شمارهشون به شما بدم. نه متوجه عرض بنده نشدید. این برگه آزمایشتون دست بنده مونده. من این برگه آزمایش شما هستم خدمتشون تقدیم میکنم. این بزرگواری بفرمایید شمارهشون رو هم بدید. باشه یه چند لحظه صبر کنه. آقایی میکنید خانم. این قلم و کاغذ میده. قلم کاغذ رفت شماره. خب بگو. بله. بگو. بله 900 و بعد دست شما درد نکنه قربان چند گرفتم شما را گرفتم خب چنده گرفتم میدونم چند گرفتم میدونم بگو شما را چند گرفتم شما را بابا مردشور این زندگی رو ببره حالم از همه به هم میخوره چه ورمی کرده دستش بشکنه دستش خیلی سنگین بود ماکیس من نمیدونم تو که داری خودت خوار و ذلیل میکنی آخه چرا دزدی اگه با من بیاری حرف مفت نزن بابا تان بس که خری دیگه تا کی میتونی مردای حریصو بذاری تو خماری در بری ها الو الو سلام خانم علیکم سلام ببخشید مزاحم شدم من همونی هستم که دیشب سوار ماشینتون کردم الهی دستت بشکنه همه صورتم هنوز درد میکنه نه فکر کنم اشتباه متوجه شدم من همونیم که با اون آقا درگیر شدم من ابراهیم هستم ما قبلا همدیگر توی بیمارستان هم دیده بودیم خاطرتون هست؟ آهان خب و حالتون خوبه شما بهتر شدین؟ من کار دارم تو رو خدا اینقدر مزاحم من نشو بله نه ببینید من راستش میخواستم راجع به یه مسئله خیلی مهمی باهاتون صحبت بکنم باور کنید محمد دیشب من خواستم واسه تون توضیح بدم ولی شما اجازه ندادید اصلا حتی اگر شما بخواید من حاضرم بابتش پولم بهتون بدم خب چی کار داری؟ هیچی فقط یه صحبت کوتاه همین راجع به هیچی یه مسئله خیلی مهم میخوام ازتون خواهش بکنم شما اجازه بدید ما همدیگر رو ببینیم راستش پای تلفن نمیتونم درست توضیح بدم شاید باورتون نشه آخه ولی اگر همدیگر رو ببینیم خیلی راحت براتون توضیح میدم کجا؟ هر جایی که شما راحت داری کوفت خیلی خوش اومدید. بفرمایید. چطوری؟ خیلی متشکرم. چی می‌دین؟ بفرمایید. من سانشاین. دو تا از همین لطفا. خب بگو. اون مطلب مهمی که می‌خواستی بگی چیه؟ مطلب مهم؟ آره خودت گفتی. آها. راستش من پای تلفنم به شما گفتم یه کمی گفتنش سخته ببین یه دفعه بهت گفتم من زیاد وقت ندارم اگه یه نفر بهتون بگه طعم مرگو چشیده باور میکنی؟ یعنی چی؟ یعنی اینکه یه بار مرده ولی دوباره زنده شده نه پس بهتره باور کنی من زمانی که توی بیمارستان اول می شدم قلبم کامل ایستاد دکترها میگن چند ثانیه بیشتر طول نکشید ولی واسه من دیگه اندازه یه عمر بود میدونم باور کردنش سخته ولی باور کنید حقیقت پس فقط ازتون میخوام که گوش کنید راستش اونجا یه دختری رو دیدم که خیلی حال خوبی نداشت میشناختمش این کار قبلا یه جایی دیده بودمش داشت گریه میکرد نمیدونستم چرا
نفهمیدم واسه چی، ولی انگار گله داشت. نه کسی، نه چیزی، که خودش، از رفتار خودش، کردار خودش. تنها چیزی که تو چشمای اون دختر به خوبی میشد دید یه حسرت بزرگ بود. این حرفا رو چرا داری به من میگی؟ چون اون دختر تو بودی. ببین، تو فکر کی هستی؟ فکر با این حرفات من هیچ فکری نکردم، من فقط چیزی که دیدم و دارم بهتون میگم. خب که چی؟ که کاری که داری با خودت میکنی نتیجهش رسیدن به اون چیزی که من از تو اون بالا دیدم. خوب شد گفتی، چون تو حالا فکر میکردم جای من وسط بهشت. یعنی تو میدونی عاقبت کارا چیه و بازم انجامش میدی؟ من خودم میدونم چی کار دارم میکنم، ولی این تویی که نمیفهمی چی داری میگی. من فقط میگم خودتو عوض کن، همین، اخلاقتو خوب کن، فقط به خاطر خودت. پسر خوب، اگه از اول میگفتی میخوای منو نصیحت کنی، تکلیف خودمو میدونستم. اگه جای من بودی باید میدیدیم چی کار میکردی. کار من از نصیحت گذشته. چشاتو ببند، برو پی زندگیت. کاش اینجا نیومده بودم. حالا سلام آقا بشارت، من ابراهیم هستم. ابراهیم دیگه، هم که دنبال کارای سایه خانم بود. آقا شاید مگه چند نفر دنبال کارای سایه؟ بله، شما خوبی؟ ببخشید، من یک کار فوری با هاتون داشتم. من الان پارک قیطریه. بله، نه جایی نمیرم، بس منتظر. درس حواسم هست. سلام. سلام، این چه وضعیه؟ خوبه؟ باله نه؟ این چشمه رو ببین. این پشت پا زدی به اون پسره؟ آخ اگه میخورد چه حالی میده؟ نخورد که بیا بریم تو. کجا بیا بریم تو؟ کارت دارم. چه زحمتی بکش، من این آدرس خونه سایه رو میخواستم. آدرس اونو میخواستم تلفنی بهم میگفته، چرا منو تا اینجا کشوندی؟ اون نشد دیگه، بگو حالا. برای چی میخواه؟ کار دارم دیگه. آی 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 یه جا یاد داشت کن. چرا وایستادی؟ هیچ. تو مطمئنی این کاری که داری میکنی کار درستیه؟ شک ندارم. به جون جفتمون دیوونگیه. چرا؟ زن گرفتن دیوونگیه؟ هی میگی دیوونگی دیوونگی؟ اون که آره، ولی این که دست گذاشتی روی همچین آدمی، این دیگه جنون محضه. ببین سایه هیچ چیش نیست، خب؟ دیگه هم راجبش اینجوری حرف نمیزن. آقا میگم من برگه آزمایشش رو خوندم، تو چی میدونی راجبش؟ برام مهم نیست. خاطر اینکه تو هیچی برات مهم نیست، هیچ کس برات مهم نیست. ببخشید سایه خانم؟ بله شما؟ من ابراهیم هستم، همون که شما رو توی رستوران دیدم. شناختم، امرتون. با یکی از بستگان خدمت رسیدیم شما رو ببینیم. چی کار داری؟
اجازه بدید خدمتتون برم. امر خیر آج خانم. یه چند دقیقه بیشتر وقتتون رو نمیگیرم. اجازه میفرمایی؟ بیا تو ببینم حرف حسابت چیه؟ کار درسته یعنی؟ خدایا یه عقلی به ما بده ببینیم باش چی کار میکنیم. چی کار داشتی؟ ایشون پسرخاله من هستن، عقیل، ولی خب راستش از برادر به من نزدیکترن، یه جوری همه کاره منن. عرض ادب. کارتون چیز دیگه، ما اومدیم خدمتتون که راجب چیز با هم صحبت بکنیم. راجب بگو خودت راجب چی؟ امر خیر. امر خیر؟ راستش این ابراهیم کلن عقلشو از دست داده، یعنی بعد اون تصادف نکه سرش خورد به سنگ، کلن عقل از سرش پرید، آوردمش اینجا که دیگه براش زن بگیریم. البته اگر شما به قلامی قبولش کنید مبارکه. یعنی من زن این بشم؟ بله چشه. پس پی کنیز میگرده؟ بله. نه یعنی میده اگه تو خونه کلن اصلا از شما صحبت میشه، راجب احوالات شما، مزایا به شما ناسد. پس واقعا زده به سرش. ببین آقا، اگه تو خر شدی بیای منو بگیری، من خر نیستم زن تو بشم. یعنی چی؟ ببینید خانم، من اگه بخوام شوهر کنم زن کسی میشم که چیزی از گذشتم ندونه. بیرون. این چه طرز حرف زدن خانم؟ درست فهمیدی آقا، من یه خانومم. خب اینو که از همون اولم که اومدیم فهمیدم چی هستی شما. بلند شو ببینم ابی، این چه دیگه جای ما نیست. بلند شو ببینم، بلند شو بریم بیرون. بادو بره به ببینی سنی خانومم. به سلامت. بریم دیگه. یه کلوم به خودم میگفتی دختر برای تعدام کردم دسته گل آفتاب و محتاب ندیده. تو باید تو یه نگاه میفهمیدی این دختر چه کار است. یعنی واقعا تو نفهمیدی این دختر کیه، چی کار است. اه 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 حالم به هم خورد. راست میگه دیگه. حق داره. بالاخره مشکل این دختره رو حلش میکنم. تو یکی دهن تو ببند که دلم دستت پره. بابا حالا کی با تو بود؟ میگه نمیدونه با من یکی طفلی. ببخش. خیلی خوب، حالا بیا سوارش بریم. تو برو من کار دارم. چرا ناراحت میشی؟ یا آقا جون تو زن میخواستی یک کلام به خودم میگفتی بهترین دختر شهر برات ردیف میکردم. چی کار است میگه؟ چشم، اگه زن خواستم حتما بهتون میگم. حالا به سلامت. نمیای نه؟ نمیای؟ نه دیگه، مگه نمیشنوه؟ نه دیگه، همین الان گفتی نمیشنوه. آه طفلی داره. باشه، ولی خدا وکیلی سراغ این دختره دیگه نداره. خدا روز. ببین کافیه من سایه خانم، یه لحظه به من گوش کن. ببین تو گوش کن، بی خود خودتو گرفتار من نکن. خیالات برداشته، من به درد تو نمیخورم. در عوض من به درد تو میخورم. مشکل تو رو فقط من میتونم حل کنم. من مشکلی ندارم. حالت بده، خودت خبر نداری. بابا تو سه ما بیشتر زنده نیستی.
آزمایشات اینو ثابت میکنه. تو سرطان داری، میفهمی؟ سرطان واسه همونقدر پیشرفته است که دکترها دیگه ازت خطا امید کردن، واسه همین ولت کردن که زندگی تو بکنی. نمیشه واسه کاری کرد، میفهمی؟ صاحب باور نداری، بیا برو از دکتر بپرس، ازش بخواد تو حقیقت رو بهت بگه. صاحب تو وقت خیلی کمی داری. چطوری؟ حالت خوبه؟ چی؟ میگم حالت چطوره؟ بابا من نمیدونم چرا امروز همه گیر دادن به حال ما. نگهدار پیاده میشم. چه عجله ایه؟ شام با هم هستی؟ میگم نگهدار. پس چرا سوار شدی؟ نگهدار دیگه آقا. چرا بزنی؟ من که همون راه نیفتادم. اینا رو که من قبلا دیدم، گفتم که چیزیت نیست، حالت خوبه. با این وجود یه ما دیگه بیا برات آزمایش جدید بنویسم. آقای دکتر، مطمئن باشم بهم راست میگی؟ من چه دروغی دارم بهت بگم بابا جان؟ شما حالت خوبه، هیچ مریضی هم نداری. یعنی چه آقای دکتر؟ چرا واقعیت رو بهش نمیگین؟ چرا بهش نمیگین سه ما بیشتر زنده نیست؟ برو زندگی کن، حرفای این آقا هیچ کمکی بهت نمی کنه. ببین به خدا من سایه، خواهش میکنم یه لحظه به حرف من گوش کن. ببین خفه شو. نتیجه آزمایشو به یه دکتر دیگه نشون میدیم، اینجوری مطمئن تر میشیم. خودم میدونم میخوام چیکار کنم. سایه خانم بیا خودم واقعیت رو بهت میگم. دیدمت اون بالا، دیدمت، مطمئنم کنار یه در بزرگ داشتی از ته دل گریه میکردی، میشد ازگرد پر غم بودی، داشتی به کسایی که از اون در وارد میشدن نگاه میکردی، حسرت تنها چیزی بود که میشد توی چشات دید. تو به خاطر فرصتی که بهت داده شده خوشبختی، بفهم. من چقدر بدبختم، نه زندگی مثل آدمی زا نه مردم. الو، بفرمایید. با کی کار داری؟ بعد شماره اینجا رو کی بهتون داده؟ گوشی؟ ابی؟ بله. یکی پشت خط میگه بشارته، با تو کار داره. اومدم. بار بهش بگی آقا شماره اینجا رو به کسی نده، اینجا زن بچه میاد توش میره. سلام، خوبی؟ بریکلا. ببین آبو، صدای آبو ها نگاه. دیدی؟ چقدر قشنگه؟ چه چشمه قشنگی؟ به به. سرصدا نکنی، مامان داره درس میکنه. باری کرد. اسم چیه؟ چی؟ حسن؟ سرصدا نکنی؟ سلام. چی شده؟ سلام. وا، دیوونه. ترسون دیشونو. بسیار توی دیگه، آخه با بچه چی کار داری؟ رفه. جواب منو بده، میگم چی شده؟ هیچی، من نگران سایه خانمم دیگه. یعنی چی؟ ببین من میترسم یه کاری بکنه که نشه کمکش کرد، وضعیت خوبی نداره الان. بشارت، نمیفهمم چی میگی، درست حرف بزن. خیلی خوب، آروم بشین تا بهت بگم. اینجا رو ببین. اون حاج آقای داره میاد، الان دوباره بهت گیر میده. آره بذار بیاد، منتظرشم. سلام، حالت خوبه بشارت؟ سلام علیکم آقا. سلام علیکم. سلام.
دیگه نمیذارم سر بده اونی. هر چی زودتر باید بفرستیم برم. چشم چشم، شما اینجا یه دقیقه بشین، من پرونده تو تکمیل کنم بفرستم برم. جدی؟ میخوای بفرستی؟ بله آزاقا، مشکلی نداره دیگه. خیلی ببینیم، هرچی از خدا میخوای بهت بده. فقط دعا کن منم آدم شم. چی؟ آدم؟ آره خیلی هم خوبه دیگه، پدر مادر دار میشی، بزرگ میشی، خودت بچه دار میشی، فرصت کمال داری. مثل ما که نیست، ما دیگه ته تهش خودمونم بکشیم همینی، بعدم هم که زود برمیگردی. خیلی خوبه. درسته. بله درسته. خدایا این آدمی فکر. دست دردن. خب اینم از پرونده شما. خب آقا ببین، شما مشکلی نداری، فقط این پسر شماست؟ بله. خب این کارش گیره. اه؟ بله مشکل داره. ولی شما هیچ مشکلی نداری غیر از اون که یه مشکل کوچیکه، اونم باید رفع بشه. بفرستیم دیاری. خب چی کار کنم؟ چی کار کنم؟ بابا بهش بگو دیگه بنده خدا رو آخر عمر داری اذیتش میکنی. من آقا چیز خاصی هم نیست، فقط آقا باید بخندم. چی؟ بخنده؟ آره بخندی، مشکلی نداری که. چی بود دیگه؟ خوبه؟ نه نه آقا، اینجوری بری برات میگردونن. یه خنده ملیح درست از ته دل. بازم امتحان کن. آها آره بیشتر. برو برو باز بیشتر. خب نه دیگه خرابش نکن، همین خوبه. خیلی خوب، پرونده شمارم بزنیم و خلاص. تمام شد. خداحافظ. فقط دو نفر میانو نترسی. بیا. همینجوری برش کنیم بری؟ آره بابا بیا بریم، خونش گردنتو میگیره. بیا. الله اکبر. الله اکبر. اشهد ان لا اله الا الله. اشهد ان لا اله الا الله. اشهد ان محمد. مرد. یه بری. الو سلام. بله فرستادمش، رسی؟ بله. کیه؟ بله بله آه داش، خودم ازش خواسته بودم. سلام برسون. آقا ابراهیم هم سلام برسون. بله بله پرونده من. چشم باشه، من منتظر میمونم. خیلی ممنون، خداحافظ شما. خب چی کار داشتی؟ در مورد سایه حرف میزدی. کی؟ سایه. خب ماشین آوردی؟ آره. یه خانون 45 ساله است که اون میشه که هر سایه خانونی بره. ما موقعیت رو اعلام بفرمایید. اینجا چه خبره؟ اون بالا رو نگاه کن. اون کیه؟ سایه است؟ آره. میخواد چی کار کنه؟ رفته اون بالا گنجش بود. دیوونه، میخواد زودتر از موعد بره اون بر. ولی نمیدونه اونجا که تو دیوونه میره، میره طرف اسفل صافه. یعنی چی؟ سایه؟ سایه با جان گوش کن! سایه! برو آقم! برو آقم دارم میگم! سایه! برو آقم! آشناشو بیسی بدیم! بیا بیا با هم داریم بالا، بعد باش تو باید. سایه، سایه، سایه،
بذار بیاد جلو. یه لحظه به حرف من گوش کن. فقط خیلی آروم. منو نگاه کن. سایه با تو هم. تو رو به قرآن قسم یه لحظه منو نگاه کن. میخوام باهات حرف بزنم. یه لحظه به حرف من گوش کن. تو اینجا چی کار میکنی؟ چرا ولم نمیکنی ابراهیم؟ بابا همه چیز دیگه برای من تموم شده. چه عجب این دفعه منو زود یادت اومد. همیشه باید کلی نشونه میدادم تا یادت میافتد. دیگه نمیتونم. هر روز و هر ساعت مرگ داره جلو چشم رژه میره. زندگی مثل کابوس شده. دیگه نمیتونم تحمل کنم. برای اینکه داری بهش فکر میکنی، داری همش به مرگ فکر میکنی. ولی تو هنوز فرصت داری، فرصت زنده بودن، زندگی کردن. باید ازش استفاده کنی سایه. تو از زندگی من چی میدونی؟ کراوزی های همه زندگیمو پر کرده. من چه امیدی زندگی کنم؟ اصلا برای چی باید بمونم؟ میدونی خدا به کدوم بنده هاش مینازه؟ به اونا که توبه میکنن از ته دل. وقت اگر هم فرصتشون کوتاه باشه واسه شون میشه یه عمر. باید از فرصتت استفاده کنم. چرا اومدی اینجا؟ اومدی دوباره نصیحتم کنی؟ راستشو بگه. به شرطی که اگه گفتم نخندی به همه. اومدم دوباره ازت خواستگاری کنم. این دفعه هم تو جواب ازت نگیرم و اینجا نمیرم. تو دیوونه ای؟ میدونم بیام یکم جلوتر. خیلی دیر اومدی. دیر؟ دارم میگم عاشق شدم بعد میگی دیر اومدی؟ البته میدونم یه کمی بد جای واسه خواستگاری کردم، ولی خب دیوونم دیگه، کار دیگه نمیتونستم بکنم. جلوتر نیا دیگه. خودم که بهت گفتم دیوونم. میخوام یه جایی رو ببینی که من قبلا دیرم. کجا؟ باید خودت تجربهش کنی. تجربهش به قیمت جونت میارزه. تو حالت خوبه؟ من میگم دیوونم، بعد تو حالمو میپرسی؟ تو چطور؟ دیگه نمیخوای بپری؟ مگه نگفتی توبه کن؟ دارم خیلی میترسم. یادم یه دوست هندی داشتم که میگفت ما هندی ها توی دنیا عاشق دوتا چیز، رقصیدن و پرواز کردن. چون نمیتونیم پرواز بکنیم همیشه میرقصیم. پیش خودم گفتم من که بلد نیستم برقصم، ولی چقدر دوست دارم پرواز کنم. سایی من عاشق پرواز کردنم. چشماتو ببین. چشامو ببین. تمومه بر. هر بندش هنو بخش توه. یا
یادت که نرفته، هنوز مهرش نکردی پرونده. سایه برمیگرده؟ آره من مطمئنم برمیگرده. بهم بگو برمیگرده. حالا اونم منو میبینی. بالاخره کار خودت کردی. هنوز نه. خیلی کارا هست که باید بکنم. خیلی فرصت از دست دادم. الان دیگه باید جبرانش کنم. ما هنوز تو خلقت شما آدم ها مونده. ترسید آقا تا الان بچه اینقدر فامیل نداشته میفهمم گولیمو چی؟ بچه حالش چطوره؟ عالی. دکترها میگن سالم بودنش یه معجزه است. دختر یا پسر؟ بس صبر کن خودت ببینی. یه دختر گل عین فرشته. اجازه میدید فرشته کوچولو با ما بیان داخل؟ بله خواهش می‌کنم بفرمایید. بچه رو آوردن. بچه من بچه میگم یه جوری میشه. ای خدا یه دونه این فرشته رو بفرمایید. نمیش نه نمیش. حالا اسمش چی میذاری؟ تو بگو. نخواهی بهم بگم؟ نه دوست دارم سایه بگه. من بگم؟ اسمشو بذاریم مشته.
مژده، مژده کوچولوی من. خال صورتش هم چقدر شبیه خال صورت بشارته. Thank you.